فلسطین سرزمین لولای سه قاره است. یعنی اگر شما تصویر فلسطین رو ببینید، یعنی توی نقشه جهان وقتی نگاه می‌کنیم می‌بینیم از خب جنوب غرب میخوره به قاره آفریقا، به کشور مصر، خب سمت شرقیش میشه آسیا و شمالش میشه اروپا. وقتی میگیم اروپا یعنی روم و فرهنگ خودش، اون اتمسفری که اونجا بوده از قدیم الایام شامات مهم بود، علل خصوص فلسطین. ما ایرانی‌ها هم همچین فهمی داشتیم 2500 سال پیش، فهم راهبردی داشتیم. این کانال سوئز در واقع قاره آفریقا رو وصل میکنه به قاره آسیا، توسط ایرانی‌ها حفر شده 2500 سال پیش. یعنی میدونستیم اون منطقه مهمیه. حضرت ابراهیم علیه السلام به فرمان خدا به همین منطقه میرن، یعنی جایی که بتونن این پیام یکتاپرستی رو به همه دنیا پخش کنن. خب برای یهودی‌ها مهمه، چون بخشی از پیامبرانشون در اون سرزمین بودن، مثل حضرت ابراهیم، مثل حضرت اسحاق. برای مسیحی‌ها مهمه، حضرت مسیح در این سرزمین به دنیا آمده، در این سرزمین مبعوث شده و بقیه اتفاقات و ماجراهای به صلیب کشیده شدن که حالا در منابع اسلامی مورد تایید ما نیست. و برای ما مسلمان‌ها، چون قبله اول مسلمین معراج پیامبر از اونجا بوده، قرآن صراحتاً میفرماد و بارکنا حوله، اون سرزمین مبارکی. یعنی شما هر جور نگاه کنید، یعنی از نگاه جغرافیایی سیاسی نگاه بکنید، دینی نگاه کنید، اقتصادی نگاه کنید، این سرزمین بسیار بسیار مهمیه. و برای یهودیان مسئله یک خورده جدی‌تره. این پرچم رژیم صهیونیستی دو تا خط آبی داره، دو سه تا معنی میکنن. اولش همین بحر تا نهر، یعنی از رود اردن تا دریای مدیترانه، با اون وسط هم در واقع سرزمین صهیون. بعدش من النهر الی النهر، یعنی از نیل تا فرات. و بعدی که فرزندان حضرت ابراهیم کثیر خواهند شد و این سرزمین به ارث آنها خواهد بود. اینا میگن خب این بعد به ما داده شده و ما اومدیم ارث بابامون رو بگیریم بعد 4000 سال. اینکه مردم فلسطین الان مسلمانن، اینا همین اجداد همینا بودن که مسیحی بودن و قبلش یهودی بودن. هیچ کسی کوچانده نشده. یعنی اینکه فکر کنید یهودی زمان اینجا بودن، اینا مثلا ریختنشون بیرون بعد دوباره می‌خواستن برگردن. حتی مطالعات ژنتیکی رو اثبات کرده، یعنی این از نظر ژنتیکی بسیار به هم نزدیکن. حتی زبانی، الان مردم شامات هم زبانی که صحبت می‌کنن، زبان عربی که صحبت می‌کنن به زبان آرامی که حضرت عیسی با اون صحبت می‌کرده بسیار نزدیکه. حضرت عیسی که انگلیسی حرف نمی‌زد، این انجیل انگلیسی نوشتن. خدمت شما به زبان آرامی حرف می‌زد. مثلا تو زبان عربی لکم برای مرد، لکن برای زنه، اما در زبان آرامی برای مرد هم لکن استفاده میشه. همین الان شما در سوریه برید، لبنان برید، اونجا میبینید لکن استفاده میکنن تو منطقه. هنوز این واژه‌ها عبارت از این دست مونده. این کتاب پیدایش میگه که چون آبرام 99 ساله بود، خداوند بر آبرام ظاهر شد، گفت من هستم خدای قادر مطلق، پیش روی من بخرام و کامل شو. و عهد خویش را در میان خود و تو خواهم بست و تو را بسیار بسیار کثیر خواهم گرداند. این نسل تو کثیر میشه. آنگاه آبرام به روی در افتاد و خدا به وی خطاب کرده گفت اما من اینک عهد من با توست و تو پدر امت‌های بسیار خواهی بود. قرآن هم تایید می‌فرماد ملت ابیکم ابراهیم. و نام تو بعد از این آبرام خوانده نشود، بلکه نام تو ابراهیم خواهد بود، زیرا که تو را پدر امت‌های بسیار گرداندم. اینکه یعنی تغییر نام به واسطه اینه که حالا من اینو وارد بحث نمی‌شم که حرف ای که اضافه میشه یعنی چه. و تو را بسیار بارور نمایم، امت‌ها از تو پدید آورم و پادشاهان از تو به وجود آیند. عهد خویش را در میان خود و تو و ذریه بعد از تو استوار گردم که نسلا بعد نسل عهد جاودانی باشد تا تو را و بعد از تو ذریه تو را خدا باشند و زمین قربت تو. خب حضرت ابراهیم اهل فلسطین نیست، اصالتا اهل دامنه زاگرس بوده ایشون. در تورات میگه اور کلدانیان، که این عبارت درستی نیست، چون کلدانی‌ها 1500 سال بعد از حضرت ابراهیم اومدن. این که مثلا من 1500 سال پیش برگردم بگم در تهران پایتخت ایران، این اصلا درست نیست واژه. اون چیزی که یه فرضیه قوی است، یعنی نظریه قوی است که از دامنه زاگرس بوده، از اونجا رفتن و اون منطقه غریب بوده ایشون. یعنی تمام زمین کنعان را به تو و بعد از تو به ذریه تو به ملکیت ابدی دهم و خدای ایشان خواهم بود. پس مسئله عقیدتیه، یعنی من این زمین رو به ارث تو میرسونم و فرزندان تو و ذریه تو و ابدی هم خواهم. پس خدا به ابراهیم گفت و اما تو عهد مرا نگه دار، تو و بعد از تو ذریه تو در نسل‌های ایشان. بعد تو بخش 20 تا بخش 9 خیلی جالبه. حالا ما میگیم خب ابن رو خدا همچین عهدی داره با حضرت ابراهیم، چه وعده هم داده، خب محقق هم کرده. نسل حضرت ابراهیم به واسطه اسماعیل مسلمانان همینجاست. بخشای دیگه از یهودیان و مسیحیان بودن که مسلمان شدن. خب این هم دین ابراهیمیه. اما این نجات پرستی عجیبی که اینها دارن میگن نه، فقط و فقط نسل اسحاق، چون مادر اسماعیل کنیز بود. حالا اینم که میگن کنیز بوده یه جای دیگه باز خراب میشه، چون 4 تا پسر حضرت یعقوب از 12 تا، یعنی 1/3 کنیز زادن. یعنی اگر این کنیز رو قبول نداشته باشن، اینا 1/3 خودشون هم نباید قبول داشته باشن. در بخش 20 خیلی صریحه، اینا در توراته.
و اما در خصوص اسماعیل تو را اجابت فرمودم، اینک او را برکت داده، بارور گردانم، او را بسیار کثیر گردانم. 12 امام از وی پدید آیند. ناسیم که اینا شاه نوشتن، نبی در زبان عبری ناوی همون نبیه. ناسی مقام بالاتر از نبوت است، کسی که بر کل انسان ها حکومت میکنه. نبی برای قوم خاص بود. ما هم همینجوری میگیم، مثلا اخاهم نوح، اخاهم شعیب، اخاهم برای قومی میره، اما وقتی به امامت میرسه میگن ناسی بر کل انسان ها. سوره بقره آیه 124 هم همینه، میفرماد انی جاعلک للناس اماما، یعنی حضرت ابراهیم به امامت هم رسید. همین در تورات هم هست که ایشون ادونای نسی خونده میشه، یعنی امام خدا. میفرماد در خصوص اسماعیل تو را اجابت فرمودم، اینک او را برکت داده. ثانی عشر نسیم، 12 امام از او پدید میارم و او را بسیار کثیر میگردانم و امتی عظیم از بی وجود میارم. این هم باب 17 بخش 20 تو تورات اومده. بله و همین الان یعنی 12 امام بله تو تورات اومده. بله صراحتا. حالا ته بحثی که مثلا میکنم میگن که 12 تا پسران خود اسماعیل. خب پسران اسماعیل هیچ وقت ناسی نبودن، کمون که پیامبر ما به همین بخش اشاره میکنه. ایشون میفهمه که من در تورات نامم معاد همینجا هست، ما در روایتمون داریم. من میگذرم، حالا نمیخوام بحث دینی خیلی بکنم، اما میخوام بگم این اگر بحث عقیدتی هم اینها دارن، خب خدا به وعدهش عمل کرده. فرزندان اسماعیل از نیل تا فرات رو گرفتن، از مصر تا عراق همه مسلمان، یعنی اکثریت غالب مسلمانن. یعنی نژاد پرستی کجاست که برای همین هم نسب از مادر مهم شد، چون از پدر که حضرت ابراهیمه یکسانن. برای چی باید مهم میشد؟ بگه سارا کنیز نبود، هاجر کنیز بود، پس مادر مهم است. 3 تا مرحله رو عرض کردم. اول از رود اردن تا دریای مدیترانه، مرحله دوم نیل تا فرات که میگه در آن روز خدا با ابرام عهد بست و گفت این زمین را از نهر مصر تا به نهر عظیم یعنی نهر فرات به نسل تو بخشیدم. این در واقع صراحتا آمده. و بعدیش از همه عجیب تره که کل دنیا اینا یعنی توقف ندارن. مردم فکر نکنن فلسطین متوقف میشن. 70 سال نتونستن کارشون رو پیش ببرن و اگر میتونستن حتما این کار رو انجام میدادن. من پیدایش باب 22 همین خیلی مؤمن ریشه هاست، اینا مبانی و من سری از اینا گذر میکنم. این اتفاق عجیب غریبی که داره میفته خیلی مهمه که ما ریشه هاشو بدونیم. واقعا یه چیز معمولی نیست. بله من میخوام بگم اثبات بکنم، حرف آخرم اول بزنم. تمام اتفاقاتی که در فلسطین داره میفته، در امریکا داره میفته، حمایتی که از رژیم صهیونیستی اینا عقیدتی و حول یک عقیده باطل شکل گرفته که صحت هم ندارد. اگه صحت می‌داشت من انقدر خودم به شخص ناراحت نبودم. باب 22 بخش 18 میگه از ذریه تو جمعی امت‌های زمین برکت خواهند یافت، چون که قوم لمراشین یعنی همه انسان‌ها و ذریه تو را مانند ستارگان آسمان کثیر گردانند و تمام این زمین‌ها را به ذریه تو بخشند و از ذریه تو جمعی امت‌های جهان برکت خواهند یافت. واقعا الان من سوال دارم اینه که مسلمانایی که 1 میلیارد و 800 میلیونن کثیرن یا جمعیت رژیم صهیونیستی که به زور 7 میلیون میشه؟ یعنی اگه بگیم همین هم محقق شده باشه، کدوم بخش محقق شده؟ که ما معتقدیم این تأکید بر کثرت در وجود نازنین حضرت زهرا سلام الله علیها محقق شد. انا اعطیناک الکوثر پاسخی بود به همون کثرتی که خدا کار خودشو کرده. بله. اینا میخوان زور بزنن، به زور میخوان بله عوضش کنن تاریخ. خب انجام شده، اون وعده هم داده شده، انجام شده. باشه ما این وعده رو قبول داریم. اصلا نتیجه اینکه این سرزمین به فرزندان حضرت ابراهیم رسیده. منتها اینا میگن ما قبول نداریم.